اصطلاح عقبه‌ای بگیرم از صحبت‌های هفته قبل، نتوانستم یکی دو تا از افرادی هم که خیلی وارد هستند و در واقع ساپورتر این برنامه هم هستن گفتن نتونستم ببینن، تو یوتیوب رفتن نبوده، تو فیسبوک رفتن نبوده. ولی خب چون همیشه خطا از این طرفی هاست، چون من شنیدم که شما میفرمید آقا اینجور کنید اونجور کنید، من پیشاپیش گفتم حتما شما ها اشتباه کردین و ما اشتباه کنیم. حالا بگذاریم قربان، سلام علیکم. سلام، احوال شما آقای؟ بسیار خوب هستم قربان، الحمدلله خیلی خوشحالم، برای که من یک جلسه بودم حدودا شد یک ربع ساعت قبل آمدم بس. اصلا تصور میشد نرسم و بعد شرمنده بشم نسبت به دوستان به حضرت عالی، ولی خب خدا مدد کرد. بسم الله الرحمن الرحیم و به این نستعین، الحمدلله الذی خلق السماوات والارض والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله الطیبین الطاهرین. با سلام و درود بی پایان بر موحدین عالم، اقتاپرستان جهان، معتقدین به مالک یوم الدین با هر دین، مذهب، آیین و روشی که دارند، و با تشکر فراوان از خانواده محترم بخششی تفرش از برای حمایت و ساپورت کریمانشون که از این برنامه انجام دادن، و عذرخواهی از این که نتوانستن اونها هم پیدا بکنن، امیدوار هستیم رفع اشکال بکنند اونها از کار کامپیوترشون. بگذاریم، عرضم به حضورتون که آقای سوربی عزیز نتونستم این هفته رو از اول ساعتتون مستفیض بشم از برنامه های آموزندتون، در همین چند دقیقه آخر یک 5-6 دقیقه استفاده کردیم و خسته نباشید از این یک ساعت کاری که الان انجام دادید. خیلی ممنون و ممنون از حساب ایجاد این برنامه هاتون و این به اصطلاح تشکیلاتی که انسان بتونه در همین وقت هنگه شده صحبتی داشته باشه. عرضم به حضورتون که من ایمیل ها رو از ساعت 10 صبح 9 صبح به این طرف دیگه چک نکردم، ولی در مجموع در هفته گذشته من به نسبت جلسات قبل ایمیل های بیشتری داشتم که لازم میدونم در همین ابتدا تشکری بکنم از خانم ها و آقایانی که با تلفن 3-4 نفر با تلفن و چند نفری هم با ایمیل به هر حال لطف کردن و رهنمود دادن به ما، که من هم شرط ادب میدونم که متقابلا پاسخی هر چند سریع خدمتشون ارائه بدم و آرزوی بهترین ها رو براشون داشته باشم. جناب آقای چمنارا یک مسئله رو ایمیل فرموده بودن درباره عرض کنم همون عرایز بنده که با مقداری از عرایز بنده اظهار توافق کرده بودن و در بعضی از موارد هم پیشنهادی داشتن که من هم در همون باره شرح میدم، که اولین مسئله شون این بود که فرمودند آقای چی بودش؟ آقای آقاسی مرد شریفی است. جناب آقای چمن آرا، تمام خلایق دوها در روی دنیا شریفند، چون اشرف مخلوقاتند و خلیفت الله هند در روی عرض، لکن تا عکسش ثابت بشود. من حتی یک قاتل 10 نفر آدم را هم که در زندان میکنن معتقد هستم که شریف بوده است، ولکن بعد خلافش ثابت شده است و به اون روزگار افتاده است. اگر من آمدم امروز مسئله ای رو عرض کردم مدلل منطقی با همان منطقی که بنده و ایشان داریم به هر حال صحبتی کردم، دلیل بر عدم شرافت ایشون نمی شود. آنچه که بر بنده ثابت شده است و یکی از آقایان هم که به هر حال شخص فرهیخته ایست گفت شما ما را از شک در آوردید، ایشان رو بنده اصلا مشکوک الدین می دانم تا این حد، خصوصا که آقای سوربی هم گفت ایشون یک طرفه فقط صحبت میکنند. در این دنیا میلیون ها و شاید هم میلیارد جمعیت هستند آقای چمنارا که اینها آنوسی هستند. این میگن اینها یهودان مهدی العقیده هستند، بعضی ها هم هستند که اینها اصلا دینی ندارند. یهودان مخفی، بله، یهودان مخفی العقیده رو بله. انهان میکنن اینها. در تمام این به حساب ارض مسکون هم وجود دارن،
اینو من قبلا هم در برنامه‌های گفتم که نمی‌شود یک طرفداران دینی 2600 سال 3000 سال هر چی که هستش مال حضرت موسی سلام الله و همه هم تولید و تناسل و تولدشون زیاد هستش باید بگم باید 15 میلیونی 40 میلیون از بیخ دروغ است. آقای افشارا اجازه بدید پیرو همین صحبتی که شما میکنید من یک برنامه داکیومنتری یا مستندی رو دیدم و این حرف شما رو به اصطلاح مهر تایید میزنه، میگه که اینها چون قبلا علنن میگفتن که ما یهودی هستیم و بعد اون ماجرای هیتلر و جمع‌آوری و اخراج و اینها شد. من اجازه بدین آقای سوربی، اولا من باید بر گفته‌های داکومنتریان ها مهر تایید بزنم چون کلاً بنده بر تمام این چیزهایی که آرتفیشیال هست و میسازن به کل بالمال خط بطلان میکشن. من جلوتر بگم خاک هستی، فقیر روحی هستی، افتاده هستی، اما در مقابل خبیثان عالم خیلی مقتدری. تاریخ دروغ می نویسد، فقط تا سطح قصه باورش می کنی. درباره مسائل 40 سال قبل چه امریکا و چه دنیا و چه ایران و چه هر جایی که نگاه بکنی تواریخ نمی توانند متحد القول حرف بزنند. چطور می توانند در 3000 سال پیش را حرف بزنند؟ من زمانی که آقایان و خانمها استنادن به تاریخ می گویند با ادب میگویم خفشید. خفشید یعنی بی صدا باشید، یعنی ساکت بشوید، به تاریخ استناد نکنید. آنچه که نقل به سینه شده و آنچه که در کتبی که مردمش و نویسندگانش دقیق بودن. اگر میگوییم ما به تاریخ ادیان خصوصا دین اسلام اعتقاد داریم، برای که شما اگر هر میلیون ها کتاب رو از صدها سال قبل نگاه بکنید یک عدد سوره یا یک عدد آیه عوض بدل نشده، نویسندگان مغیر بودن. احتمالا میتوان بر این تواریخ یک مهری اون هم از دیدگاه ریاضی بندی چیز در 70-80 درصد بگیم درسته. این تواریخی که لغمه به دستان و عرض کنم که دستمال زیر بیزه گرفتگان گرفتند و نوشتند به کل بالمعال فراموشش کنید. بنابراین من اصلا نه اعتقادی به تاریخ، نه اعتقادی به این آماری که اینها بیان میکنن، نه برای این مسائل میگم. و هر اسمی یک نفر میگه 300 سال پیشه، بگن 3000 سال پیشه. به هر حال به این شکل است که آقای عرضم حضورتون که جناب آقاسی رو بنده به این شکل تشخیصش دادم، ولی خب شریف است و هر کسی هم شریف است و هیچ کاری هم نداریم، اصلا در موضع نیستیم که ما بخواییم قضاوت کنیم، ولی حق داریم نظر خودمون رو اعلام بکنیم. و آن اینکه بنده مصلوب العقیده شدم از ایشان، هیچ اعتقادی، حالا اگر کسی هم میخواد بگوید هرچه درباره اسلام شناسی ایشان، اون دیگه به هر حال میل افراد است، چون کلن ایشون چهره نسبی شد به وسیله مرشد معروف آقای میبودی که خودش از دیدگاه بنده با اطلاعات با مسائل با ثوابتی که دارم. آقای مهندس پیروز، آقای سربی یک زمان استاندار شهر شما بود، استان شما بودن نه در شیراز بود فکر کنم دقیقا. این مهندس پیروز رو خیلی دلم میخواد که اعضای کابینش، یعنی همون افرادی که در دفترش کار میکردند و خصوصا خانم ها، مطالعه ای داشته باشین تا بفهمید که این آقایون رو اگر ما به اندازه هسته سنجد هم توجهی نداریم از دیدگاه سیاسی تاریخی عقلانی، دلائلش رو افراد بفهمن. ولی خب به هر حال تو کرر شعر را گفتیم که هر که را اسرار حق آموختن مهر کردند و لبش را دوختن. کاری ما نداریم به شرح احوال مردم. نهایتا این از جناب آیه چمنارا که در اون مورد گفتید ما غرض شخصی نداریم با ایشون، جسارتی کردن بر میلیون ها مردمی که حاصل ازدواج دوم افراد هست و این اگر در اقیانوس کبیر هم برود و غسل بکند به نظر شخص بنده از خجالت این افراد دم نخواهد آمد. حالا اگر خدا ببخشد که حتما هم خواهد بخشید، دیگه ایشون عرض کنند که کرام الکاتب این است و بگذاریم. درباره آقای چمنارا مسئله شون همین اندازه کفایته. درباره اون زحمت هایی هم که کشیدن برای کتاب هایی که نوشتن، عرضم به حضورتون مسائلی نوشتن به نام چیه راستین و از این صحبت و اینها
انشاءالله اندالله معجور باشن، چون برحال زحمت میکشه، به نظر بنده شخص زحمت کشیست، انشاءالله وطن خواهم هستند و عرضم به حضورتون که کارهاشون هم معجور هست، بحثی نیست، ولی در مزان و موضعی نیستن که بنده بخواهم اظهار عقیده در خصوص کارهای عرض کنم که علمی ایشان داشته باشه. مسئله دومی بود جناب آقای سربی که حضرت عالی هم اشاره ای فرموده بودید در گفتار روز چهارشنبه تون، اینها یک عرض کنم که ملحد مشکلی هستش که در اون عربستان استرالیا است. ایشون هم باز یک 3-4 بندی نامه نوشته بود در حق ما. خب البته هر چه فرمودن درست است، اگر بگویند به هر جهلی ما را عرض کنم که جاهل بکنند ما خودمون پذیراییم پیشا پیش، ولی دو سه نکته است برای روشن کردن این شخص من لازم هستش بگم که اولا کلاهش شاه فرستاد کشتر بذارن که این آقا میگه من شاه در زمان به اصطلاح شاه سابق قاضی بودم، اگرچه همین هم مثل همون حرفای دیش خیلی ذریب صداقت نداره، ولی به فرض هم که باشد برای این بیچاره نمیدارن گذاردن با زیرا کجا بنویسد، گذاردن با زال را کجا بگذارن. آقای حدود 8 ساله ولی از نظر عقلانی خیلی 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 نادان. زی شما وقتی نویسید خدمت گذار، آنی که نوشتید غلط است، خودتان رجوع کنید با دیگری است، یادتان باشد، یعنی با زی و زال اشتباه نگیرید. خدمت گذار با خدمت گذار تفاوت می کند، زالش با زیش. سبحان الله که هرچی بین خلق عرضم به حضورتون که به سادگی باید بگم جاهل نادان میگویی، یا میگن آقا یه غلط مشهوره، آقا یه مطب خشخاش نگذارید، آقا نه قربان اینطور نیست. اگر میگوییم سعدی علیه الرحمه شخص اول دنیاست در ادبیات، بر این هست که ایشون لفظش مقفا بود، حرفش سند است، لغت ساز است، و ایشون شاعر نبود، سعدی فیلسوف بود، فقط حرفش مقفا بود و موزون و زیبا و دلبرنده. این رو با دیگر شعرها مقایسه نکنید، آقا سعدی فیلسوف است، مکرر گفتیم و از قول بزرگانی گفتیم که اگر نعوذم الله خاک بر دهانم رسول اللهی نبودن، کسی که میتوانست این ادعا را بکند حضرت سعدی بود. توجه داشته باشین، ایشون میگوید آدم عالم، آدم دقیق، آدم فاضل باید در تمام مراحلش دقت کنه. هر چی که میگم میگن آقا شایعه. خب البته دیگه در این قرن عرض کنم جاهل پرور که خود ما هم متاسفانه در همین قرن هستیم و پیرو تکنیک و یک ریز هی میگن بشر عالم شد و با پیشرفتای علمی و از این صحبت ها، ایرادی نیست. به هر حال این که اولین مسئله شون لازم بود یادآوری بکنم، یک اصلاح املایی بکنم. بعدم ایشون به بنده گفتن که این نمیفهمد یا نمیدونم، البته عباراتی هم دادن که چون شعر خر عجل بر ماها هست نمیگویم، به هر حال همچین استناداتی کردن که این نمیدونه که آقا نمیدونم ریش رو نباید بزنن. مرد حسابی، آقای چی بگویم، عالمیت با فاعلیت فرق میکنه. بنده میگویم روزی بیش از 2 ساعت به حالت استغفار بکا میکنیم، گریه میکنیم که خدایا ببخش از همه گناهان. بعد شما از اونجا به من میگی که این نمیدونه که ریش تراشدن نمیدونم خلافه. چرا میدانم پسر جان، میدانم این مسئله رو، ولی فاعلش نیسته. شما بایستی بنویسید فاعلیت ندارد، نبایستی بنویسید که آقا این نمیداند. چرا میدانی؟ خیلی هم بیشتر از شما میدانی. این که در مورد اون مسئله که برای عرض کنم تراش ریش بنده گفتید. مسئله دیگر هم اشاره کرده است این بنده خدا، و نمیدونم در چه حال و احوال است ایشون، به هر حال آرزوی شفا میکنم براش. ایشون میگه که نمیدونه که در قرآن، در جای جای قرآن کریم
دستور فرمودن که با نمیدونم غیر از اسلام نمیدونم مسیحی و یهودی معاشرت نکنید، زندگی نکنید، همچی یک عنوانی، حالا نقشش نیست بشه من ولی بیمه چرا همچین حرفی نیست. اگر نمیدانید شما بدانید، اسلام عزیز قرآن کریم حکم کرده است در سوره های مختلف آیات متفاوته که اینها را صمیمی ندانید، رفیق نگویید، اسرارتان را نگویید. حالا ای بنده خدا اگر تو نمیفهمی دوست صمیمی یعنی چه، اون دیگه بحث دیگریست. معاشرت و معامله و این صحبت ها منع نشده است، برای که اینا در حال حرب نیستن، خاطر حربی نیستن که شما در حال حرب باشید، ولی میگوید با روالی که باید شما مراوده بکنید مراوده کنید، با که ما همین کار رو میکنیم تا جایی که بتوانیم، خدا قبول کنید. آداب معاشرت با یک فرد مسلمان مشابه آقای ایکس خانم وای با معاشرت با یک نفر ارزم بودون تو خارج از این دین تفاوت میکند و آنقدر ظاهرن جزئیست که کسی نمیدونه تشخیص بده. حالا اگر خواستیم بفهمید چه تفاوت هایی دارن، خب البته کارمزدش را میدهید و بعد تعلیم میگیرید، اگر نه همینقدر کفایتی که بفهمید اصلا معاشرت رفتن اینها منع نشده است ولی شرایط داره. اگر هم بخواهیم که عرضم به حضورتون کاملتر بیان بکنیم در این گفته، در عرضم به حضورتون که سوره های آل عمران، در عرضم به حضورتون که سوره مبارکه مائده، در اینها آمده است که چطور معاشرت بکنید، تا چه اندازه پیش بروید. مطلقا اعتماد نکنید که نمی کنید، مطلقا صمیمیت نکنید که هم اونها نمی کنن هم ما نمی کنیم، مطلقا سرگویی نکنید که هرگز نمی کنید. بنابراین بعد از این سه شرط شما چرا می توانید در زمان دست بدهید، می توانید معاشرت داشته باشید با شرایط خودش. به هر حال این بنده خدا هم که در اونجا نشسته بوده یک چیزی نوشته بودن، من هم لازم دیدم در اون یکی از اون ماده هاشم که خود جناب عالی هم آیه سربی ارزم به حضورتون که راهنمایشون کرده روز چهارشنبه، آقای محترمی تلفن فرمودن، ایمیل فرمودن، بسیار بسیار بنده را رهین منت کردن. شما هم آیه سربی ایشان رو میشناسید و چون اسمشون رو نوشتن و فامیلشون هم نوشتن، من نمیدونم مجاز هستم اسم ببرم یا نه، فقط به همین اندازه که ایشون عرض کنم استاد ریاضی است در یوکی و در انگلستان هستن، انشای بسیار قشنگ، خط و ربط بسیار زیبا و صحیح و درست و بسیار هم مهربانانه ایشان چیزی نوشتن و خدایا صد هزار مرتبه شکر که به حرف همیشه امرا بنده الان به نتیجه رسوندم برای خودم. گفتم اگر در هزاران نفر شنونده احتمالی یک نفر هم یک تلنگری بخورد در این مواردی، همان عرض کنم که فرمایش متین مولا رو می فرماییم که وقتی شمشیر بر فرق مبارکش خورد و خست و رب الکعبه با آن چه می خواستم رسیدم. همینی که یک چنین دانشمندی، یک چنین ترحمندی، یک چنان باخردی چنین چیزی می نویسد که البته لازم می دونم این را بخوانم، برای که واقعا بسیار بسیار برای بنده عرض کنم که جالب بود و به عنوان تشکر ایشون نوشتن که یه دکتر افشار ها سلام، thank you very very much for your programs on مردم تی وی، it has been a blessing from God to benefit from your knowledge. I hold a master degree in pure mathematics and teach mathematics and I love logic and philosophy. I hope that we can benefit much more from you. I didn't want to vote, but after listening to you, I decided to vote for Rouhani. I had doubt about Dr. Agassi, but you removed my doubt. I was not sure about the Shia and Sunni,
and deen and mazhab what you explained very well. Thank you very much again. I look forward to learn more, inshallah. Kindest regards, Mr. Ibs, UK. خب خدا رو شکر. ایشون بعد هم که تحقیق کردم شخص بسیار قریخته و درست گفتاریست، یعنی از این افرادی که بگن میخوان الکی تعارفی بکنن نیستن، و ما فیض حرف خودمان رسیدیم و خدا رو هم صد هزار مرتبه در این رابطه شکر میکنیم. آقای آقاسی توجه داشته باشیم، دوستان توجه داشته باشیم، به هر حال همان گونه ای که انتقادات سویی، چون انتقاد ذاتاً خوب است، هم خوشگوییش هم بدگویی، به هر حال بعضاً حرفای بسیار بسیار درشتی به انسان میگویند، خب در مجموع اینطور چیزهایی هم دلگرم کننده است. تلفن هایی هم داشتیم از دو تا خانم آقای سربی که اینها درباره این آقای رضا گلبچه از ما سوال کردن که آقا شما چرا، به هر حال با ایشان گفتم آقا دلیل داره، بیاد خب پاسخی بدن یا یکی از شما ها بیاد پاسخ بدین. آقای سربی، حضرت عالی پدر اولاد هستید و ماشاءالله نواسه هم دارید، بنده هم همینطور. آقا من به عنوان پدر اولاد تقریبا با سن دارم با شما صحبت میکنم. آقای رضای به قول آقای سربی، پلویی به قول من رضا گلبچه، همین یک جواب رو به من بده. برادر جوان مرگ شد، خواهر بدبخت جوان مرگ شد، آن اثرات لازمه ای که باشد در زندگی تو وجود نداره که بخوای خیلی به هر حال احساسی در این مورد نشان بدهی. اینو بگذاری، پدر با زحمت یک فرزندی رو بزرگش میکنه، کاری ندارم که تو مثل اون اولاد ماری آنتوانت این بابا زمانی که تو شکم بودی تا زمان الانتون ابدا ظلم مصداق بارز تظلمون ولا تظلمون این شما ظلم کرده های بیکرانید و ظلم نچشیده هایید. تمام آرزوی ما، تمام امید ما به آخرته که تقاصش شما پس بدین. شما تظلمون ولا تظلمونید آقا، اصلا ظلمی نچشیدید شما، میلیاردها دوزید اون ننمرده بدبخت بیچاره گالاب جواب بده گذاشته براتون، همهش هم تو فیلم و همینطور که تو مصاحبت میگی آرتیست شناس و نمیدونم کارگردان شناس و تو همین حرفا، گاهی هم یه مثل بچلاته پچه برمارده صحبت های میکنی، دستی تکون، میخوایم بریم آب را درست کنیم تو ایران، میخوایم بریم خاک را درست کنیم تو ایران، برو آقا پی کار دست بردار از سلطان پرستید. به این خانم ها گفتم آقا علت من به عنوان یک پدر این هست که پدر از اولاد آرزو داره، مرد خبیث نامرد که واقعا من آقای سربی در نهایت ارادت به این جمله تأکید میکنم بیشرفترین فردی که دیدم، پدر انتظار داره. امریکا چه کرد با پدر تو؟ جناب سربی نمیدونم شما میدونید یا نه، طرحی بود که شاه رو ببرن در قفس تو باغ وحش بلیط بفروشن نشون بدن، اینو میدونید شما؟ شنیدم در موردش، بله. بدانید این را، بله. حتی من اطلاع دارم که آقای اون خدا بیامرزش اون یارو قطب‌زاده بودجه‌ای که از این پول نمایش میخواست در بیاد رو گفته بود به چه مصرفی خواهیم رسوند، تا این حدی موضوع نزدیک شده بود، و کارتر هم خیلی میل داشت این کار بشود. باز هم آفرین بر آن جوان مردان، نه جوان مردان روزگاری که از دوست و نزدیک و عقب و جلو و رئیس جمهور اینو واسطه شدن، گفتن بابا بیا برو توی مملکت بگیر بمیر. حالا این رسم میشه که تو بیای بری توی امریکا بشینی و اینقدر استمالت و بیزمالی و چرت و پرت بگویی که میخوای بری سلطان بری، برو بابا کشکت بسان به قول معروف، دست وردار آقا، شما خودت الان بچه داری، برو بابا پاله که پدرت گذاشتن زندگیت بکن. به این خانما گفتم یکی از اونها حتی با حالت گریه افتاد، گفت راست میگین آقا افشار، از این بابتش درست میگین. گفتم برای که شرف نداره. آقای سربی به والله قسم که اسم اعظم خداست، اگر همون آقای پرویز ثابتی که ما کلی زجر کشیدیم
کلی مرارت دیدیم، البته نه مستقیما از ایشون، ولی در سازمانایی که زیر نظر اینها بودن، رفقای جانجانی که هنوز یادمون میاد به گریه میافتیم رو به تیرباران بستن. اگر لازم باشد کسی باز هم بگوید وطن، یا بگوید من برای ایران، یا بگوید فلان، من از تبریز سابقی قبول میکنم، چون اون مرد یک آدمی بود، فرهنگی بود، مثل من و خود شما آقای سربی، در خزانه فراواد و پایمانه شهرم کار میکرده 4-5 سالی. این تظلمون ولا تظلمون نبوده، این غم هم چشیده، ناکامی هم دیده، تو مردم هم بوده. مردی تو به اندازه یک ارزن از موقعیت مردم ایران و زجر کشیدگان خبر نداری، و تو ادعا میکنی که میخوای بری فلان بکنی. یک ادعی برای کولی قرشمار هم دوره دستن دیگه، هر کسی میتونه داشته باشه. برو آقا جون به سر زندگیت بچست. 35 سال پدرت اینجور با این امریکا یا این انگلیس، اینا با پدر بزرگ خود چه کردن؟ نوکریشونه کرد، آوردن سلطانش کردن. روزی که گفتن ایدن، گفت آقا به چرچیل، گفت اگر با این پیشنهاد رضا شاه موافقت نکند چه بکنیم؟ آقا ایدن وزیر خارجه بود، چرچیل نخست وزیر، جمله شو من دارم، گفت اگزکتلی از ماوس، درست مثل یک موش دومش رو بگیریم اندازینش بیرون کردن. دندونش آبسه کرده بود، در گرفته بود، توی یک ماشین قراده انداختنش از ترون ببرنشتان، حالت گریه بود، داد میکن بابا دندون ما رو بهش برسون، گفتن در چه بکش آقا، عجله باید بری. اون با پدر بزرگت خیر سر اون نمیدونم چیه، آریایی، آریان وطن نخواه، چون من هر وقت بخوام لعنتی ها رو به کار ببرم به خیر سر اون و هواریون شواله میدن. ایشون رفتارش بود با رضا شاه، ایشون هنی امریکا، اون هم که رفتارش با پدر و تو بیغیرت، من به عنوان یک پدر این جمله رو به کار میبرم، تو یه بیغیرت، تو یه بیعاطفه، 40 ساله آمدی اینجا، چرا نمیای یک دلیل برای مردم بیاری؟ والدت یک ننه تو تا تخته گذاشت، گفت بیا قسم بخور که نمیدونم سلطان بشی. دکتر نصر احمدی و استاد قانون اساسی میگه اصلا خود شاه استعفا داده، اصلا قانونی نیست. حالا کی میگه قانونی؟ یک بچه معلوم الحالی به نام کوروش، نمیدونم رادمنش، طبق قانون ایشون برین آقا. یکی از این خانم ها پذیرفت، یکی هم سکوت کرد و به اما گفتن آقا اما نداره، اولو الحق ولو الان فسکم، حق ما باید بگیم، بحثی نداریم، ما خیلی شدیدتر از اینش در جایی که لازم است انتقاد میکنیم از پاپ، از روحانیون. حرف اگر درست بزنن مردم که کار به اینجا نمیرسه. آقای سربی شما میدونید تمام این آقایون و خانما و یه حرفی که اخبار میدن، اینها همه وطن پرست ترین ایرانیانن. آره تو بمیری آقای نمیدونم چیه اون اسمش، میبودی نمیدونم، آقای پارسا، آقای نمیدونم همایون، چرا این خبر رو نمیارید بدید؟ آقا دیده میشه تو اینجا یا نه؟ باید کمی نزدیکتر بیارین تکونیش هم دیده نه. میشه؟ بله این بله. خبر بله. امروز از بی بی سی به من داده. بله هیچ کس هم ازش یاد نکرده. Woman threatened after urinating on United States flag on 4 July. اینو خوندید آقای سربی؟ بله، یک خانمی ادرار کرده. چرا میگن؟ بله روی پرچم آمریکا. نه ادرار نیست، شاشیده. یعنی پرچم رو انداخته، شاشیده، 4 بارم F به کار برده. برای دیدار و شنیدار دوستان عزیز بنده اینو میخوانم، برای که دیگه این حق خوندن این اخبار رو داریم دیگه. اونا از وطن آنجامون میگن، اجازه بدن ما هم از وطن اینجامونم بگیم دیگه. آقا ای وومن هو شیر ای ویدیو آف هرسلف یورینیتینگ اونن امریکن فلگ هد از دی پیپل استاپ تارگتینگ هر فامیلی سینگ دی دو نات سپورت هر اچنز. خانم تهدید شده است،
گفته آقا پدر مادر من و افراد دیگه دخالت نداشتن، مزاحم اونها نشوید در معهد آزادی. متاسفانه تهدید به مرگ شده. حال کار نداریم. امیلی لنس، خانم امیلی لنس، نه مسلمانه، نه عبدالحسین وهابه، نه محمد حسینه. خیلی لنس، خیلی هم دختر زیبایی اتفاقا تا جایی که من عکسش دیدم. Received online threats of murder and rape after posting the video during Independence Day celebrations. Her account is no longer on Facebook, but she previously posted that her father and his workplace had also been targeted, reports say. Desecrating a United States flag is not illegal due to a strong freedom of speech laws. یعنی شاشیدن به پرچم گناهی نیست طبق قانون فریدوم کانادا، فریدوم امریکا، فرق نداریم همونی. In the video Ms. Lance is seen standing over a toilet on which a United States flag is wrapped and urinating on it with the aid of a device that allows women to do so standing up. آقا به کله باقریتون دیوان خونه آریایی قسم، به مرگ جناب آقای اون کیه آریایی وطنخواه، من تا حالا آقای سربی نمیدانستم که یک دیوایسی هم هست، یک چیزی هم هست که دنها هم میتوانند مثل مردانی که معتاد به این حرکت هستند ایستاده ادراک کنند. خب امروز با این مطلع شدید. She captioned it with if your nationalism, if your country, if your stupid, if flag. Later she made a plea for the opponents not to take your anger out on the wrong people, saying no one in her family agrees with my shenanigans. هم چی چیزی shenanigans یعنی اون مقاله که نمیشه و کار که کرده. She did not explain how her father and his workplace had been targeted. What don't you people understand? You are celebrating freedom while damning me for doing the same. You cannot have it both ways. جناب آقای سوری، من این الان خوندم، خبر بی بی سی است. بله. حضرت عالی حالا تأییدی کردی، یعنی شما هم جز اخبارتون یادتون شده بوده بگین این خبری هم نبوده، این هم دیگه خبری نیست که من نشون دادم، حالا بعد شما میبینید داخل برنامه جان نشون دادم داخل برنامه همین خبر رو نشون دادم، هم از فاکس نیوز هم بی بی سی. خیلی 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 الان عذرخواهی میکنم، بنابراین ازتون عرض کردم من یه رو به قبلش اومدم قبل از ختم برنامه‌تون من ندیده بودم، عذرخواهی میکنم، ببخشید. پس درود بر شما، متشکرم، ولی شما نخواهید چنین از آن دوستداران وطن آقای پارسا، آقای میبودی، میبودی میل دارد که عده ای پنج نفر ازم بزرگتون که مرشد بچر جمع بکند و درباره ادیان صحبت بکند که همشون لا یعرف الهر من درن، به خطر گاب نمی فهمند همه حرفاشون، اصلا بیخ غلط و دروخه، چرت است و پرت. باز هم بابا اونا رو آقاسی ده برابر ایلیشون که اینجا نشستن اطلاعات میتونه داشته باشه. خودش هم درست مثل خلیفه. حالا آقای سرمی کتری ما ایجاد دوران کودکی خودمون بکنیم، در مکاتب قدیمی شما حتما یادتون نمیاد، در مکتب یک وضعیتی بود که خود معلمه بودش که بهش یک اسمی بردن، مدیر و یرفا نمیگفتن این ملاباجی او معلمی خانم هرچی، اینا خودشون آدم های نجیبی بودن، ولی یک بچه‌ای که همیشه هم پسر بوده قوی تری میگرفتن، نمیگفتن ارشد و محسن، میگفتن خلیفه. این خلیفه زمانی که خود این ملاباجی میرفت برای نمازی، برای خبرگیری از قضایی، برای چیزی، ایشون دیگه آقا نمیدونین چه واقعا لرزه‌ای بر اندام بچه ها میفتاد، این چوب رو بر میداشت
دستش. تمام بچه ها بهترین خوراکی ها، بهترین نقل و نبات ها رو میآوردن که کام این جناب خلیفه رو شیرین نگه دارن که همیشه با ایشان مهربان باشه. شما باور نمی کنین چه جبروتی داشت خلیفه. یه آقا می بودیر من هر وقت می بینم کلی واقعا ها روزایی که کمتر حساب ساعت خنده پر نشده به برنامه این مردک نگاه می کنن. درست حکایت خلیفه وای میسته پنج تا هم من نمیدونم آقای سرمی این افرادی که اینطوری میشینند و سمون بکن همیون و هم لایر جون جریب کشوندن اینها چه جماعتی هم. این بچه مرشدا میشینند اون جناب مرشد هم صحبت میکنه. الان اشاره فرموده بودیم درباره آیه میبودی اینها به نظر بنده برخلاف چهره که از خود نشان داده اند در این بره البته دنیا اینها عرض کنم که نخود لوبیایی نیستن که انسان بخواهد روشون زیادی صحبت داشته باشه. عرضم به حضورتون که اون داستان ماری آنتوانت بودن این آقای نمیدونم رضای گلبچر هم گفتن که اون خانم ها هم خوشنود هم شدن، بعضی هاشون تأیید کردن، یک نفرشون هم سکوت کرد. گفتم ایشون مشابه ماری آنتوانت که وقتی گفتن مردم دارن میمیرن از گشنگی گفت بیسکویت بخورن، چون این کسی رو مردم ایران نخواهند پذیرفت. اینم از این در یکی از برنامه ها بود، نمیدونم در برنامه تلویزیونی بود اینترنتی بود تبرقی بود، در یک جایی من دیدم که برای دستبوسی مشاور آقای روحانی از آیت الله جنتی باز به باد انتقاد گرفته بودن وطن پرستان ایران دوستان، که بله آهای دودور مشاوره نمیدونم روحانی دست آری بلی تا کور شبد ران که نتواند دید. بنده خودم یادم هست 7-8 سالم بودش زمانی که مرحوم آیت الله کاشانی صدا بلغاسم کاشانی تشفا برده بود در مشهد، یک ده شبی روزه های فاطمیه بود در سرای مینو، یک سراهای تجاری بود در اونجا، ایشون تشفا ورده بودن فقط نزول اجلال کرده بود برای مثال افتخار دادن. خب روزه هایی هم بودش که های فلسفی اینا می رفتن به منبر کاری نداریم. آقای سربی خدای من گواهه از دهانه بازار که از صحنه می آمدن بیرون در تو بازار این آیت الله کاشانی دستشون همینطور دراز بود، یعنی بنده خدا نمیتونست ببره پایین، نمیگذاشتن. سبقت بود مردم برای بوسیدن دست ایشان، رقابت اصلا شده بود، یکی میگو من 3 بار بوسیدم، یکی میگو من 2 بار بوسیدم، یکی افتخار میکنم من 4 بار بوسیدم. آقا برید اگر میگن افراد میتوانن جمعیت جلب کنن، برید اون منشأ رو بررسی کنین که علتش چیست که میگین عربستان پول خرج میکنه. خب بکنید کی رو تونسته جمع کنه؟ ایشان دست پرش تونستن دعوا و مرافع را بندازن تو دنیا. رضا پله‌ای رو به قول آقای سربی به قول بنده رضا گلبچه رو اینقدر ادعا میکنن مدعا میکنن بابا 200 نفر 500 نفر نمیتونی جمع کنی. چرا آنطور است؟ یک دفعه دیگه در برنامه ها گفتم خدا رحمت کنه آیت الله بهجت در توی 2 تا اتاق نمور زندگی میکرد که پای درسش چه فضلایی پرورش یافتن تو مملکت. آقا رو کاغذ سیگار برای علم چیزی مینوشت؟ همان شاهی که شما بهش اینقدر مینازین رو چشمش میگذاشت. برین علت اینو بررسی کنین که آخرش مرحوم آیت الله بهجت آخر چی بود؟ یک مش استخوان، نه مال، نه زور، نه زر، نه هیکل. برید آقا یک کمی تفحص کنید، یک کمی تعقل کنید. یه گریز میشینند و ادعا میکنن که آقا نمیدونم ما ایجور ما اوجور دل من در اون فیلم های تشکیر سر هم میکنن نشون میدن اون صدر هستش که با اون آقای ننگاور صحبت میکنه. بله مسعود صدر. بله مسعود ای فیلم نشون میده و یک اداهای در میره کمی دلش کباب شده بر اون بچه. برید آقا خجالت بکشید، این فیلماتون این حرفاتون به همین طرف ها 4 نفر رفیقتون دلگرم میکنه، همونطوری که من و 6 نفر آدمی که اینجا ببینن میتونن دلگرمم بکنن.
خجالت داره آقا به اندازه بقول خواجه عبدالله انصاری گفت خواجه ارزد هر آنچه میورزد به قدری که میورزید ارزندام کنید. این اداها چیه در میارین؟ یک بچه معلق مشابه فخرآور آمده همه شما رو بازی داده، نمیتونن افراد همه دانستهاشون رو بروز بدن، دست افتادین، مسخرتون کردن. به چه زبانی بگیم که کلاهای خشکتون بفهمه؟ خجالت بکشید آقا. خدا حفظ کنه. اونا ها گفتن که امریکا ادعا کرده که ما میخوایم شما رو بر بندازیم، در نهایت متانت، در نهایت احترام، در نهایت راحتی گفتن این که خب عادیه. آن موقعی که امریکا میخواست ما رو برنندازه رو بگین، یه دونه به قول قدیمی های حرف لودیگی هم بزنیم، یک لوتی پیدا بشه بیاد جواب بده، بگید آقا کی بوده که امریکا بگه؟ خودتون میبرید، خودتون میدوزید. حاج حسین اوباما نمیدونم با اینا بود، اون یکی نه. نه آقا جون من، تمام اینا از اون دقیقه اول، از اون دقیقه اول، یا اینه که با اینها از دیدگاه سیاسی ساپورتیو بودن. خوب گوشت نواز کنی بازی خورده ها، یا از دیدگاه سیاسی توانستن به توافقهای جهانی با هم برسن کشورها که ظاهرن شما متخاصم فرض میکنید، و یا هم اینی که هیچ غلطی نتونست همونطور که واقع خمینی فرمود امریکا بکنن، هیچ کاری نتونست بکنه، همه جور تغییر ظاهری هم ایران کرد. حالا میشینن میگن بکنن اینا پول، این بدبختای شیفته پول، این مادر مردهایی که همه چیز زندگی رو در پول میبینن، میگن بله آقا هرچن پشت دادن بده، ولی امریکا ایقدر خورد ایقدر برد. مسائل اینگونه بود درباره برنامه ارسالی خلیج فارس، جناب آقای سربی آقای فرمایشاتی میفرمن، خب اندالله معجور انشالله که به نظر خیلی مسائلی میفرمند و چی باشن، در مزانی نیستیم که ما بتونیم اصار نظر بکنیم، به ملاحظه این که از اولین کلمه، از اولین کلمه این به مصداق و به علت عرض کنم که ذهن فضول، اسمش میذارم فضول نمیذارم کیستا به فلسفی، میگیم یک به یک اینها را تا تعریف نکنید ما حرف دون اصلا قبول نداریم. عقل چیست؟ اندیشه چیست؟ جایگاه اینها کجاست؟ شما میگویید مغز از خیلی ها قلب را میدانند، در تمام این مسائلش بحث است، ولی چون زحمتی میکشید و به هر حال مسائلی هم میفرمایید که میتواند راه گشا باشه، بنده هم آرزوی توفیق میکنم و ایشان را به کاری که میکنن تشویقشون میکنم، ولی در مزان و در مصطبه قضاوتی نیستیم، برای که متوجه نمیشیم این مسائل رو. به هر حال این مسائل رو من برای خودم تایتل کرده بودم برای صحبت آقای سربی عزیز، موفق شدیم مقادیرش رو بیان بکنیم و عرضم به حضورتون که آها یک مورد دیگه که خیلی هم خوشمزه است این ازش که گفت اختلافات بول و قایعی پیش آمده بین عرضم به حضورتون که تیپ فریب خورده فخرآور و یک مردکی است حکیم الاسنانه، این میگه من حکیم دندانم، من چی چیزه. یک دفعه صحبت میکرد با ما رو می تلفن شغل که سوال کردیم گفت حکیم الاسنانه، میگه دکتر دندان سعید احمدی نامی. حالا ماشاءالله هر کس هم که میاد بعد یک سال بعد شیش ماه یکی میشه نمیدونم شرزبانوی جنگاور و رقاصه میشود، درزم بوزور مشرح سیاسی و حکیم الاسنان میشود برای ما نمیدونم. بعدم آقای سربی قدیم این از درجه مرشد بچه ای به مرشدی رسیدن یک مراحل داشت، به نظرم شما هم آگاه باشین، چون اینها چیزهای برحال زورخانه‌ای و پهلوان بازی است، یک حساب و کتابی داشت از مرحله ارزم به حضور مرشد بچه ای به میانه مرشد و مرشد کلی رسیدن. اینجا سریع هم همه مرشد میشن خودشون از مرشد بچه ای. من نمیفهمم این جریان چی این طرف دنیا. سکویی یک شش ماه یک سالی بدبخت بیچاره همه چیز باخته رأس الفقرا
به نام عرض کنم که آریای وطنخواه. یه اگر خاطرتون باشه مرشد بچه سکویی بود دیگه، نه؟ بله، مهدی وطنخواه. بله، نه مهدی من به کار من چون اسم شریفیست، همون آریایی که گذاشتن که انگلیسی بنده. آریای وطنخواه ایشون مرشد بچه اون آقا بود. بعد 6 ماه که زدن به کلکدوی هم به قول بچه های مشهد، ایشون یک دفعه شدن مرشد خودشون. باز ماشاءالله یک هیئتی درست کردند و عده ای ارزم به حضورتون که مرشد بچه و خودشون رأس الفقرا هستن، عده ای هم تغییر و متکدی دیگر درست کردند و ادعا و مدعایی هم دارن که اینا اصلا دارن کل دنیا رو عوض میکنن، ایران که جای خود داره. این آقای سعید نمیدونم چی احمدی هم همین حکایت، خودش یک ارزم به حضورتون نوبابه‌ای بود در کار سیاسی و تاریخی، حرفای مفتی که میزن. حالا میبینم باز یک کسایی رو میاره باز ایشون که معرف آنها میشود و این صحبت ها بین این ارزم به حضورتون که سعید احمدی و فخرآور اختلافات بولغایی رخ داده است. نمیدانم شنیدید یا نه. نه آقای احمدی اقرار میخواست بگیرد از یک مرشد بچه ایش که آورده بود روی تلفنش یا روی همون ویدیوشون که آقا فخرآوری مدعی شده است که اون ترتیب دهنده برنامه رضا گلبچه بوده با اون رو عرضم بودور چهره معروف خلچل امریکایی که او مکه این باید بعدش میان نگاه کن آدم هم صورتش کار نداریم اون یاری هم تن نداد به یه حرف، یعنی تاییدش نمی کرد. اختلاف شدیدی افتاده است اون یا ایهرناس بنده که خدمت شما رسید دیگه، نه؟ منظورتون چیه؟ یک چیزی بود نمیشه بودم یا ایهرناس بدونین که فخرآور برنامه رو درست کرده. بله بله برنامه اون یا اون هم بله بی تأثیر نبوده در اینکه این آقا این حکیم الاسنان اومده است و برنامه گذاشته و بخواد بگه که نخیر این شیر بغو رو ما بکشتم با قول داتی های مشهد. این کار هنرمندانه خبردار ایستادن ارزم به حضورتون که رضا گلبچه در مقابل حرفای آقای اونکی مکین این کار دیگران بوده، کار فخرآور نبوده. واقعا که اگر شب و روز ما بر حال خودمان و بر ننگ اختلاط با این افراد گریه بکنیم والله که کم است. خدا انشالله همه رو به راه راست بیارد و عرض کنم به اونها هم خیلی پول بده، به ما هم یک ذره ای عقل عطا بفرماید که این نظر بنده عرضم به حضورتون که ارزش دنیوی و آخروی فراوانی داره. جناب سربی اگر مسئله دارید بفرمایید که دیگه بیشتر صحبت کنیم و بعدم تمام کنیم. اگر نکه ممنونم از شما، چون خود من یکی از اونایی بودم که اون عکس دست بوسیدن رو نشون دادم و ایراد گرفتم. میخوام از شما سوال کنم وقتی که آقای خمینی و دیگر دوستانشون این کار رو میگفتن به اصطلاح مثل بت درست کردنه، فقط انسان باید خدا رو بپرسته، ولی بعد خود آنها این کار رو انجام میدن، این از نظر شما چگونه؟ بله یه نفر محبوبه، ممکنه اصلا بابا پای بچهش هم ببوسه، اینقدر دوست داره، اینقدر عاشقه. بله لطف کنید اگه میشه در اول بت تعریف داره، بله، ثانیا تمام اون جملاتی که فرمود تک تک اونها تفسیر داره که وقتی میگن پرستش کنن اینها پرستش نیست. آقا سلام اینجوری یک معنا داره، سلام اونجوری یک معنا دارد. این دستبوسی سنت بیش از 1000 ساله و یادتون باشه بنده دیده ام کسانی که اینطوری راه می روند و پا می بوسند، اما این پرستش نیست. رکوع آقای سروی به مراتب درجه پرستیدنش بیشتر از سجده است. سجده در خیلی کارها در اسلام انجام می گیرد. رکوع که اون حالتی هست که انشالله در نماز یادتون هست، چون من مطمئنم وارد و والدتون یک برحال بودن در این دیدین دیگه، رکوع باستود بر خودتونم میدونید انشالله رکوع نمی کنند. شما اگر دیده باشید خیلی کمتر مسلمین رکوع می کنند. تا
فقط در مقابل ذات پروردگار میتونن رکوع داشته. رکوع خیلی مرتبه بالایی داره. لطف سجود زیاد برحال اونم اهمیت داره، ولی دست بوسیدن اصلا نه شرک هست نه با هیچ چی نیست. عشق هست. فقط و فقط گفت پرسید یکی که عاشقی چیست، گفتن که چو ما شبی بدانی. خوب نیست ما بگوییم بیشتر از این، به هر حال به اندازه کافی دوستان هم لطف دارند هم گلایه و شکایت. بسیار آقایانی بودند و هستند که عرض می کنم حتی خود مخلص خود بنده چهار پایی میریم در اون جلو در روی زمین و پا می بوسیم. اگر مطمئن باشید این شرک باشد، این بت پرستی باشه، این حرفا باشه، نخیر مطمئنن کسی انجام میده. این شرک هست نه بت پرستی است، عشق هست. آقا عشق آیت الله کاشانی که یه حرفا نداشت که شما وقتی میخوانید اون شیخ آیت الله معروف در اصفهان یادم شده ایشون خیمه هاشون و زمانی که اصطلاح قدیم که با اتومبیل نبود این قافله شون حرکت میکرد، این قافله مثلا بین شیراز و اصفهان رو من نمیدونم از نظر مسافتی چقدره، اگر مثلا به دو روز به حالت عادی قافله باید میره 15 روز طول میکشید. 2 کیلومتر میرفتن، آقا میفرمود آقا من صلات دارم اینجا نگر داریم، 500 تا شطور رو نمیدونم قافله و چوچیوای میستادن. حالا یک مشی زندیق ممکنه بگن آقا اینا نوکر اونه. آقا بله شما راست میگید، اینا نوکر نمیدونم ابرقدرت. کدوم ابرقدرت؟ اون که ابرقدرتی نبوده. نه آقای سربی جان، نه شرک هست نه بت هست نه خلاف هست، یک رسم نیست در بین به اصطلاح جوامع مذهبی در اونجا، یا عذر میخوام از اون آقایان و مجریانش که خود ما هم جز اونها هستیم بسیار عذرخواهی میکنم، یا به تعبیر غربیان عالم، فرنگیان معتقد به علم خریت هست این کار، یا هم به قول خود ما نوعی ادای احترام هست. هر کس یک جور ادای احترام بکنه. نه هیچ من شرعی نداره آقای سبجان. پس شما هم بودید که فرمودید، چون من جای دیگه هم یادمه. نه من بله، چون عکسشو آقای بیژن فرهودی بله داشته بود و پخش کرده بود. این فرهودی اینم که شما بهتر از من میشناسید. بله این باحالو این همشون آقای اینا سوابقشون که چجور اومدن تو این کارا، کیا واسطه هاشون بودن. خوب نیست انسان کشف سر بکنه، تموم شده رفت دیگه. اینا اومدن به همین لیچارگویی هم عادت کردن. اصلا خود آقای روحانی هم دست آقای جنتی رو میبوسه. یک مرد 90 ساله زاهد عابد عرض کنم بدون هیچ گونه انتظار دنیوی. حالا گره یک وقت هم انسان اشتباهی میکنه، خب هممون بشریم، انسانیم، جای دور خطایی، در حالی که سعی میکنه اشتباه نکنن. حالا دست ایشون رو ببوسن چه ایرادی داره؟ بعدم هرگز آقای خمینی یا دیگران برای دست بوسی نبود، برای عبودیت و ننگ پذیری بیدمالان درباری بود که اونها ایراد می گرفتن، نه اینه که برای که دست ببوسن. اصلا هیچ ایرادی نداره و امیدوار هستم که این توضیح لااقل برای خود حضرت عالی مقنعه باشد، قانع کرده باشد. اگر باز هم سوالی باشه خواهش میکنم بفرمین که تصدیق کنم که حرف به نتیجه رسید. خیلی ممنون. فقط اگر وقت کنید بعد از به اصطلاح صحبتاتون من اینجا روی کامپیوتر به دوستان نشون بدم که چگونه ویدیوهای شما رو خیلی ساده بتونن پیدا کنن. ضمناً ویدیو شما رو من لینک قسمتی رو که از شما لطف میکنیم برای من میفرستین آقای سربی جان، ولی خدا شاهده من دیشب خودم میگن تو فیسبوک زدم، توی یوتیوب زدم، نتونستم چون میخواستم عقبه صحبت رو پیدا بکنم. نه اونایی که من برای شما میفرستم فقط روش کلیک میکنید، آخرش از رو رفتم. بله من دارم فیسبوک و یوتیوب رو میگم. آقا خب اونا رو من نشون میدم، اونا رو من الان نشون میدم. یک زمان قدیم ماشینی تحریر نبود، دوتا نویسنده کنار عدلیه بودن، یکی خیلی خوشخط بود یکی خیلی بدخط بود، و
بعد خطه بیارو خوش خطه گفت روزوار چطوره بابا درآمد چیه؟ گفت خیلی بده جان تو بابا، اما نون شب را نمیتونیم بخریم. کار تو چیه؟ گفت خیلی عالی جان تو. گفت چطور؟ گفت من تنگ رون مثلا به پول قدیم، یک تومن میگیرم نامه رو مینیزم، دو تومن میگیرم که بعد نامه رو بخوانم براشون. اینش باید این آقا کسی که تو ایران یا اون طرف نشسته که نمیدونه که باید اینجا کلیک کنه اونجا. یه یوتیوبی داشتی من یادم قدیم خیلی راحت بود، سیستم بود آقا میزدم فوری میومد. حالا خوشبختانه خیلی کم چیزهای دیگر میآید، جمال منبر و تمیز و زیبای خودتون خیلی زیاده. اون آقایی که برنامهاتون درست میکنه، دوستانه خواهش میکنم بفرمین قدری هم بذره توجه روی مسئله بکنه، ساده کنه کار رو. چشم. برای افراد میان عوام، اونا عوام نیستن، اون آقایان تاج سر بندن در کامپیوتر، کسانی که با من تماس میگیرن. برای یک آدم عامی در این مورد که بنده حتی از تلفن دستی هم خوش ندارم استفاده کنم، چه که برسه به این لحویات و لحویات، خب بتونیم یک کلیک بکنیم درش بیاریم. امین. چشم. قربون چشمتون، الهی زنده باشین و اجر شما با از کنم که هر کی دلتون میخواد، ولی از دیدگاه ما با الله جل جلاله و ارزم به حضورتون آخر هفته خوشی داشته باشید و از همه دوستان هم چنانچه سرشون رو در آوردیم، درد آوردیم، جسارتی کردیم، برحال ما رو ببخشن که در مجموع همه انسانیم و همه جایز الخطا. یک سوال خائن نباشید آقای افشارا، یک سوال قبل از اینکه خداحافظی کنیم. معمولا میگن که خدا به اون مثلا عقل بده به من پول، شنیدم شما اینو گفتید خدا به اونها پول بده به من عقل، کدومش درسته؟ کدومش درسته؟ بله اندن گفتم. آهان اوکی. آن پول پرستان بیچاره ای که همه چیز را در درهم و دینار میبینن، الهاکم و تکاثر حتی زرتم المقابل، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، کلا لینبذن فی الحطمه ما ادراک من حتمه. این بیچاره ها نمی فهمن. اگر نه خدای من گواه، دنیا را اگر بگیرن با آزادی و آزاد منشی آدم بیچیز نخواهید رسید. توجه داشته باشن اون آقایون دیدن اینا نمی فهمن. به قول فرمه شما به ایسی همون دول تریاد برسد و بیچاره ها اونم شد گرفتاری خودشونه دارن. حیالا خیر و نمر، خدایا غیبتشونه نکرده باشیم، اگر کردیم ما رو ببخش. بسیار ممنونم، آخر هفته خوبی داشتیم بشن. برای اینم که شما فرمودید این را خونده بودید، من این هفته موفق نبودم بشینم چون جلسه طولانی بود، میترسه اصلا نرسم به برنامه و عذرخواهی میکنم که ندانسته قضاوتی کرده بودم، ولی خب نه قضاوت سریع هم نبود، یادآوری هیچ مسئله نیست. دستان خب ممنون و متشکرم، آخر هفته خوبی داشته باشید. زنده باشید آقا، خیلی متشکرم. دوستان عزیز، با آقای دکتر کاظم افشارها بودیم از کانادا. مثل همیشه اسم ایشون به فارسی و انگلیسی نوشته شده، ایمیلشون نوشته شده، شماره تلفنشون هست. من برای اونایی که این برنامه رو این برابر از رادیو ممکنه بشنون یا صداش رو فقط بشنون، شماره تلفن ایشون رو میگم. آقای افشارها بارها گفتن از طریق تلفن، از طریق ایمیل پاسخگو خواهند بود. شماره شون هست 905-737-5158. ایمیل ادرس شون هست info@kaveacademy.com. و اما راجع به یوتیوب و اینها، من سعی میکنم که یک لوگو یا بنر یا یک تابلو روی صفحه مردم تیوی بذاریم. حالا که آقای افشارها گفتن، بذارید منم بگم، من از این صفحه جدید تلویزیون مردم راضی نیستم. بارها به این دوست جوانمون آقای حمید نصیری گفتم، ایشون هی میگه من دارم کاملش میکنم و حقیقتش بعضی وقتا دیگه آدم باید بگه اوکی شما برو اون برای کامل کن، بذار منم این ور با دوستان برای خودمون راه خودمون. من یک تابلو کوچولو میذارم که مثل همون گذشته که شما وقتی روی اون کلیک میکنید، تمام ویدیوهایی رو که ما توی تلویزیون مردم تولید میکنیم شما اونجا ببینید. عکس آقای افشارها اونجاست، عکس من اونجاست، اسممون اونجاست. یه مقداری هم سعی میکنم روی فیسبوک و اینها بهتون نشون بدم. هر کسی هم مشکل داره، اگر ایمیل بفرستید برای آقای افشارها یا ایشون برای من ایمیل بفرسته، من اون لینک اصلی رو میفرستم، تو کامپیوترتون نگه دارید، اون قابل تغییر نیست، سیوش کنید و فقط روش لینک کنید دیگه، کلیک کنید، اونو دیگه لازم نیست توی فیسبوک یا توی یوتیوب این ور بذارید. در صورت اینو من سعی میکنم فردا صبح
درست کنم قبل از ظهر به وقت واشنگتن، و اگر آمدید و دیدید خبری از بایگانی نیست، لطف کنید صفحه کامپیوترتون اون صفحه رو ریفرش کنید، یا F5 رو فشار بدید یا ریفرش کنید که اون عقربه‌ای هست مثل ساعت اون بالای کامپیوتر، اونو میزنید صفحه جدید میاد، چون کامپیوتر همش بر اساس تنبلی ساخته شده که اینفورمیشن ها دم دستمون باشه، بلند نشیم بریم کتاب خونه، همونجا بزنیم ببینیم همه چی حاضر، باید بذارن توی دهنمون و ما شدیم مثل جوجه های گنجیش، دیگه هیچ حرکتی از خودمون نمی کنیم. یه ریفرش کنید، اگه ایمیلی بود اشکالی بود با شماره تلفن ما یا با ایمیل ما تماس بگیرید. ممنونم از دوستانی که برنامه آقای افشارها رو حمایت کردن، ممنونم از اونهایی که اگر پرسشی دارن سوالی دارن خیلی مؤدبانه نظرتونم بگید، خیلی مؤدبانه دیدید آقای افشارها به اصطلاح با آغوش باز نظرها رو میپذیرن. من بهشون گفتم آقا خود من در ایران بودم، اینها گفتن دستبوسی چنین و چنان، حالا این کارو میکنن، ایشون توضیح دادن. پس به نتیجه میگیریم که اگر حتی اینها اون زمان گفتن یا اشتباه کردن یا دیگه خیلی شور و حال انقلابی بهشون دست داده بوده، و همه اینها برمیگرده گفتنی ها کم نیست، من و تو کم گفتیم، بیاین با هم صحبت کنیم تا این مشکلات حل بشه. آقای حسن ارشاد 137مین برنامه خود را از ایران فرستادن، یعنی 137 هفته برنامه‌هاشون رو ببینید، با خود ایشون هم میتونید روی فیسبوک، روی ایمیل، روی شماره تلفن تماس بگیرید. روز روزگار بر شما دوستان خوش، به امید فردایی بهتر. روز روزگارتون خوش.